خب یکم سوال همین قرآن کریم میگن. کریم این صفت الله، همین هم میفهمون. کریم یا با این قرآن مجید. کریم نام الله تعالی هست. نام های الله تعالی یه نام هایی است که به مخلوق ها گذاشته نمیشه، مانند الله، مانند رحمان. مخلوق رحمان گفته نمیشه، لیکن نام های دارد که رؤوف، رحیم، اینها رو گفته میشه. الله تعالی گفت که و بالمؤمنین رؤوف الرحیم. محمد صلی الله علیه و سلم برای مؤمنان رؤوف و رحیم بود. و این چنین الله تعالی یکی از نامهاش عزیز است و یکی از مخلوقاتش رو در قرآن کریم امرأة العزیزی گفت، عزیز نام گرفت. و این چنین کریم، الله تعالی کریم است، بعضی بندگانش را کریم گفت. حالا که قرآن صفت الله تعالی هست، لیکن مخلوق ها را هم الله تعالی کریم گفته است. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که الکریم ابن الکریم ابن الکریم ابن الکریم. کریم پسری کریم، پسری کریم، پسری کریم. یعنی یوسف پسری یعقوب، پسری اسحاق، پسری ابراهیم علیه السلام. یعنی این، لیکن لیس الکریم کالکریم. این کریم مانند اون کریم نیست. یعنی وقتی که الله تعالی یک نام خودش به یک مخلوق هم گذاشته است، معنی اون ندارد که این قطعی آن یک خیل است. مثلا ما شنوا هستیم، الله تعالی هم شنوا هست، لیکن این شنوا مثل او این شنوایی ما محدود است. و این شنوایی ما از خود ما وابسته نیست، این از وی شنوایی بالایی وابسته. او به ما داده است این شنوایی نعمت، بینایی داده است. او در یک لحظه میتواند گیرد و این شنوایی و بینایی ما محدود هست. برابری به دنیا آمدن ما داده شد، مثلا وقتی وفات میکنیم گرفته میشد، از یک جهت، از دیگر جهت محدود هست. یعنی فقط همین اطراف خودمون میبینیم، نزدیکی های میشونیم، دورش شنیده نمیتونیم. ما هم شنوا هستیم، الله هم شنوا هست. یعنی معنی این ندارد که ما مثل الله تعالی هستیم. لیس کمثله شیء، چیزی مثل الله تعالی نیست. بنابراین و حالا که قرآن کریم اجازت هست، این کریم یعنی قرآن سخن الله تعالی هست، قرآن صفت الله تعالی هست، قرآن مخلوق نیست. بنابراین کریم درست است که کریم است.